سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 5 میوه مضر برای فشار خون و قند خون توضیحاتی رو براتون آماده کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. فشار خون یک مشکل جدی است و میتونه منجر به حمله قلبی، آسیب کبدی و نارسایی کلیه بشه. اغلب مردم شاید مطلع نباشن که فشار خون بالا دارن تا زمانی که میزان مشخصی از آسیب از قبل ایجاد شده باشه. هنگامی که خون با فشار بیش از حد به دیواره شریان فشار میاره، بیماری فشار خون ایجاد میشه. در این بیماری قلب و شریان‌ها باید سخت‌تر کار کنند که در نهایت ممکنه به مایچه قلب آسیب برسونن. علاوه بر این ممکنه منجر به تشکیل پارگی‌های ریز در دیوار شریان و تجمع پلاکت‌های چربی بشه. میوه به طور کلی برای افراد مبتلا به فشار خون بالا مفیده، اما مواردی وجود داره که باید در مورد میوه از اونها آگاه باشیم. بنابراین 5 بعد برای فشار خون بالا رو بررسی خواهیم کرد. از جمله میوه‌ای که در صورت مصرف هر دارویی باید از آن آگاه باشید. شماره 5 کمپوت میوه و یا میوه‌های کنسرو شده هستند که در شربت و شکر فراوان غوطه‌ور هستند و دارای قند بالایی اند و میتونه منجر به افزایش سطح قند خون بشه. به ویژه برای افراد مبتلا به دیابت یا سایر شرایطی که بر سطح قند خون تأثیر میذاره میتونه مشکل ساز باشه. علاوه بر این میوه‌های کنسرو شده اغلب حاوی سدیم اضافه شده هستند که فشار خون رو بالا میبره. یک مطالعه منتشر شده در مجله اپیدمیولوژی و سلامت جامعه نشان داد که مصرف روزانه 2 تا 3 وعده میوه تازه با کاهش 10% مرگ و میر مرتبطه. خوردن میوه‌های کنسرو شده در واقع با افزایش 17% مرگ‌های زودرس همراه بوده. در واقع این آمار از طریق مطالعه بر روی 65,000 نفر بزرگسال انجام شده که بر اساس داده‌های نظرخواهی این آزمایش انجام شد. با این حال کارشناسان به وضوح می‌دانند که قند افزوده تهدیدی بزرگ برای فشار خون و بیماری‌های قلبیه. اکثر میوه‌های کنسرو شده حاوی سطح بالای قند هستند و دارای قیمت ارزانی هستند. میوه‌های کنسرو شده نیز اغلب نسبت به میوه‌های تازه خواص کمتری دارند، زیرا برخی از ویتامین‌ها و مواد معدنی در طول فرآیند از دست می‌رن. طور کلی کنسرو میوه برای افراد مبتلا به فشار خون بالا یا سایر شرایطی که بر سطح قند خون تاثیر می‌ذاره انتخاب خوبی نیست. بهترین جایگزین میوه‌های تازه است که برای حفظ سطح فشار خون سالم هستند. شماره 4 موز میوه. یکی از محبوب ترین میوه های دنیاست. با این حال موز رسیده میتونه برای فشار خون بالا مضر باشه، زیرا موز رسیده سرشار از قنده و میتونه باعث افزایش فشار خون بشه. موزهایی که هنوز سبز هستن یا تازه شروع به رسیدن کردن حاوی نشاسته، فیبر، پروبیوتیک های خوبی هستند. پروبیوتیک ها میکروارگانیسم هایی هستند که در روده زندگی میکنند. این پروبیوتیک ها مواد غیر قابل هضم رو نابود میکنند. این باکتریای مفید در معده بسیار مهم هستند چون با ایمنی سیستم بدن، عملکرد مغز و سایر فواید مرتبطند. اما با رسیدن موز، نشاسته موجود در آن به قندهای طبیعی تجزیه میشن. به همین دلیل موزی مناسب تره که کمتر شیرین شده باشه. موز همچنین سرشار از پتاسیمه که میتونه برای کنترل فشار خون بالا مفید باشه. اما در عین حال که پتاسیم تاثیر سدیم رو کاهش میده، با این حال غذاهای پر پتاسیم میتونه با برخی از داروهای فشار خون و داروهای قلب تداخل ایجاد کنه. بنابراین در صورت لزوم با پزشک خود صحبت کنید. به همین ترتیب افراد مبتلا به مشکلات کلیوی باید مراقب غذاهای پر پتاسیم باشند. بنابراین اگه قصد مصرف موز رو دارید، موزهای نارس کمتر رسیده و کمی سبز را انتخاب کنید. شماره 3 گرپفروت میباشه. اگه فشار خون بالا دارید و دارو مصرف میکنید، گرپفروت میتونه برای شما مضر باشه. گرپفروت میتونه با جذب برخی داروها از جمله استاتین ها و داروهایی که به افراد مبتلا به فشار خون بالا و دیابت داده میشه تداخل ایجاد میکنه. گرپفروت میوه‌ای سالمه، زیرا حاوی دوز خوبی از ویتامین C، پتاسیم و سایر مواد مغذی است.
با این حال این میوه به خوبی با دارو ترکیب نمیشه. طبق گزارش سازمان غذا و داروی امریکا، مصرف گرپفروت باعث میشه تا دوز بالاتری از دارو وارد جریان خون بشه که میتونه منجر به عوارض جانبی بشه و این به وجود آنزیم CYP که در روده کوچک این داروها رو متابولیزه میکنه. در واقع گرپفروت قادر این آنزیم رو مسدود کنه که منجر به ورود بیشتر دارو به خون میشه. این امر در مورد داروهای تجویز شده برای فشار خون بالا، برخی داروهای اضطراب، برخی آنتی هیستامین ها و تعدادی از داروهای تجویز شده صدق کنه. اگه دارو مصرف میکنید از پزشک خود بپرسید که آیا میتونید با خیال راحت گرپفروت مصرف کنید یا نه. شماره 2 آب میوه ها هستند. کارشناسان به طور کلی غذاهای کامل رو به عنوان گزینه بسیار خوب توصیه میکنند، در حالی که بسیاری از آب میوه ها مانند آب پرتقال رو باید با احتیاط مصرف کرد. اما آب میوه های دیگر مانند چغندر، انار، زغال‌اخته و آب گیلاس فواید بالقوه برای افراد مبتلا به فشار خون بالا دارند. اگه میخواهید هر یک از این آب میوه ها را بنوشید، فقط مراقب باشید شکر یا نمک به آنها اضافه نشده باشد. و شماره 1 میوه های خشک که با شکر شیرین شدند. در حالی که میوه های خشک در واقع ممکنه برای قلب مفید باشند، اما میوه های شیرین شده داستان کاملا متفاوتی دارند، چون میوه های خشک شده با انبویی از شکر شیرین شدند و نمک زیادی به آنها افزوده شده. میوه‌های خشک مانند کشمش که آب آن خشک شده و آنچه که باقی مونده همان فیبر و مواد مغذی مانند فیتوکمیکال‌های سالم برای قلب میباشد بی‌ضرره. اما تعدادی از مطالعات نشان میده که میوه خشک در حد اعتدال میتونه از فشار خون سالم هم حمایت بکنه. به عنوان مثال مطالعات نشان داده که آلو خشک از سلامت روده حمایت میکنه و حاوی آنتی اکسیدان هایی است که به کاهش فشار خون هم کمک میکنه. از طرف دیگر میوه‌های خشک آلوده به شکر و بدتر از آن در شربت ذرت با فروکتوز بالا مخلوط شده‌اند. شربت ذرت با فروکتوز بالا یک افزودنی رایج در مواد غذایی امروزه است. از آن به عنوان شیرین کننده و غذاهای فراوردی شده استفاده می کنند. از نشاسته ذرت که با آنزیم ها تهیه میشه و بسیار شیرین تر از شکر هستند، به عنوان افزودنی به مواد غذایی استفاده زیادی میشه و یکی از دلایل آن به علت ارزان بودن این مواد می باشه. شربت ذرت با فروکتوز بالا با تعدادی از مشکلات سلامتی از جمله چاقی، دیابت نوع 2 و فشار خون بالا مرتبطه. برخی از مطالعات نشان دادن که شربت ذرت با فروکتوز بالا میتونه سطح قند خون رو سریعتر از سایر انواع قند افزایش بده که ممکنه منجر به افزایش خطر ابتلا به دیابت بشه. همچنین مشخص شده که شربت ذرت با فروکتوز بالا افزایش سطح تریگلیسیرید که نوعی چربی است رو میتونه به بیماری قلبی تبدیل بکنه. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.